اخبار و اطلاعاتی که کلانتری 152 خانیاباد به دست میاره متوجه میشن که در چند باب عطاری حوزه استفاده شون به صورت غیر مجاز یک سری داروها توزیع میشه. اقدام میکنن، با مجوز قضایی دستگیر میکنن این نفراتی که اونجا متصدی هستن. ده آدم از خدا بیخبر صرفا جهت سود خودشون و دست آوردن منفعت مالی اقدام به تهیه مواد اولیه و تولید داروهای غیر مجاز غیر بهداشتی میکنن که به دست مردم در عطاریا میدن. این داروها غالبا داروهای لاغری و کاهش دهنده و افزایش دهنده حجم بدن و داروهای ترک اعتیاد که مواد اولیه‌اش اصلا مشخص نیست چی هست، مقداری خود نخود و چیزی که مشخص اینا باید وقتی برن آزمایش کرد. میگه جنس بود نبود، بیار پایین مکسی دو بیار پایین بینم. گفت میزنن به درمرا یا نه در آزاده وینچستر در کجا خریده بوده؟ شهرستان. چرا خریده بودی اصلا؟ تو شکار با وینچستر شکار کنیم؟ شکاریه ده تیره شکاری ساسمه بخوره بخاطر چی شکار میکردیم؟ دهات روستا دیگه زمستونا گوردنی فردی خرگوشی. چی شد گرفتنه؟ داشتم میبردم دهات باز قایمش کنم تربیستش کنم معمولا گرفتنه. با اطلاعات منابع مخبرون رفتیم سر همون محلی که گفته بودم و داخل ماشین پشت کپسول سرنجه اختفا کرده بود که اونجا از داخل ماشین در بود. موقعی هم خواستیم بگیمه اقدام فرار کردش که با مجبوش مشلی که تیره هوایی کلا مهارش مندید. اموالی که کش شده یه نفر تو فضای مجازی اقدام به تبلیغ کرده، تبلیغ فروش این اموال و گسترده هم بوده، تبلیغاتش تو فضای مجازی گسترده بوده. با رصدی که همکار ما انجام دادن و پیگیری هایی که انجام گرفته شد در شمال تهران ایشون با تونستیم ایشون رو دستگیر کنیم و اموال رو ازش کشف کنیم. داخل اموال اگه ملاحظه بکنید یک شبه سلاحایی هست که شبیه سلاح کلته. اینا خب با توجه به اینکه ممنوع هم هست و مبلغ خیلی زیاد هم اینا رو میفروشه، نزدیک به 20 میلیون تومان هر سلاح رو ایشون میفروشه. یا چاقوایی که اینجا هست از 200 هزار تومان شروع میشه تا 5 میلیون تومان. نمونه 5 میلیون تومانش اینجاست. این که ببینید یک چاقوی مخصوص سرنیزه هم هست، یعنی تعبیه شده برای سرنیزه تفنگای سلاح گرد. تا 5 میلیون هم اینا رو به فروش میرسونه و شهروندان با هم به هر حال میرن تو فضای مجازی اینا رو شناسایی میکنن، تماس میگیرن و خریداری میکنن، در حالی که همش اینا ممنوعه و بار قضایی داره. تأمین در زمان دستگیری قصد تطمیع مأمورین دارن که خوشبختانه موفق نمیشن و مراتب صورت جلسه شده در پرونده قضاییشون ضبط شده. از شعرش حتما عکس بندازی. شعر نوشته شعر پر محتوایی داره. اون شعرش نمونه نداره. اولین طرح رد در سال 1401 و 54 این مرحله طرح از ابتدای شروع طرح رد و همونطوری که
عزیزان میدونن طرح رد هدفش برخورد با سارقین، با برهمزنندگان نظم و امنیت و انضباط اجتماعی، برخورد با مالخران و برخورد با قاچاقچیان کالا و قاچاقچیان مواد مخدر هست که با تلاش صادقانه و شبانه روزی همکاران عزیزم در پلیس پیشگیری و کلانتری های سطح تهران به مرحله اجرا در خواهد آمد.